گلکسی واچ سامسونگ خریدی ولی فشار خون و نوار قلبش اصلا کار نمیکنه. نگرانش نباش، من تو این ویدیو بهت آموزش میدم چجوری فعالش کنی. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. آقا امروز در خدمتتون هستم با آموزش فعالسازی سنسور فشار خون، نوار قلب و تشخیص آپنه خواب توی گلکسی واچ های سامسونگ. تشکر میکنم از فروشگاه موبایل اماد که این گلکسی واچ اولترا رو واسه بررسی در اختیارم گذاشت که بتونم این ویدیوی آموزشی رو براتون ضبط کنم. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. فروشگاه به شدت معتبریه، شما میتونید هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین ازشون خرید کنید. خب همین اول یه نکته رو من حتما باید بهتون بگم که این آموزش رو من روی گلکسی واچ اولترا بهتون میدم، اما توجه داشته باشید که تمامی گلکسی واچ های سامسونگ که نرم افزارشون اندروید 14 و وان یو آی 6 این روش روش جواب میده. من چند شب پیش روی گلکسی واچ 5 یکی از دوستام همین روش رو تست کردم و به درستی کار میکرد. پس با این توصیفات ویدیو رو لایک کنید، کانالم ساب کنید، بریم تو آموزش. فقط توجه داشته باشید که چی میگم خیلی مهمه. خب بچه‌ها بریم سراغ آموزش. اول از همه ازتون میخوام که این ویدیو رو یک بار با دقت تماشا کنید که حساب کار دستتون بیاد، چون سال گذشتم ویدیو آموزش گذاشتم خیلی‌ها میومدن میگفتن که آقا ما فلان جاشو نتونستیم، یه چند دقیقه بعد میومدن میگفتن آقا مشکل حل شد، مثلا یه جاییشو توجه نکرده بودیم. پس یه بار ببینید و دفعه دوم که خواستید روی ساعتتون انجام بدید روی یه مانیتور، روی یه گوشی دیگه ببینید و این کارو انجام بدید، خیلی راحت تره واسهتون. مورد بعدی اینه که واسه اینکه خیالتون راحت بشه که این آموزش روی کلیه گوشی‌های اندرویدی که از خدمات گوگل پلی پشتیبانی میکنن فعال میشه، من دارم روی شیائومی نوت 13 معمولی 10-12 میلیون تومانی انجام میدم که شما هم خیالتون راحت بشه قیمت این ساعت 3 برابر گوشیه که میخوام روش فعال کنم. خیلی جالبه. اول از همه ما به 2 تا برنامه احتیاج داریم که یکیش توی کانال تلگرام، آدرس کانال تلگرام توی دیسکریپشن همین ویدیوه. وقتی واردش بشی برنامه SHM Mood Companion این برنامه است. برنامه کمپانیون رو نصبش میکنی، دانلودش میکنی، سیو تو دانلود رو میزنی و بعد از اون نصبش میکنی روی گوشی. برنامه بعدی اسمش جمنای من وروس، آیکونش این شکلیه که باید از توی گوگل پلی دانلود کنی. ببینید اینجا من قبلا سرچش کردم، این شکلیه جمنای من وروس. وقتی روش بزنی آیکونش این شکلیه و من چون قبلا نصبش کردم الان گزینه اینستال نیست، گزینه اوپن اومده اینجاست. واسه اینکه کارو شروع کنیم وارد برنامه SHM Mood Companion میشیم. توی نوار بالاش یه عکس خونه هست. توی این قسمت، توی این برنامه ما باید 2 تا برنامه دیگر رو دانلود کنیم. اولیش توی همین نوار بالا بخش خونه است، میایم پایینتر 3 تا برنامه اینجا گذاشته. سومیش نوشته SHM Veros Mod Version. این همون نرم افزار سامسونگ هلس مانیتوره که باید روی گوشی نصب بشه. اینو دانلودش میکنیم. حتما VPN باید روشن باشه. اینجا حتما VPN روشن باشه تا دانلود کنه. بدون VPN دانلود نمیکنه. حالا دانلود کرد بقیه‌شو بهتون میگم. خب الان شروع کرد به دانلود. اینجا ببینید. خب همونجور که میبینید این برنامه دانلود شد. برنامه دوم که از توی برنامه کمپانیون باید دانلود کنیم این بالاست. میام توی بخش واچ، یه چند تا اوکی میاد باید بزنیم. توی نوار بالا میام توی بخش واچ و میان پایینتر برنامه دومو که نوشته واچ SHM Mood اینجا باید پیدا باشه. این برنامه دومو اینم باید دانلودش کنیم. روش میزنیم تا دانلود بشه. خب شروع کرد به دانلود. اینجا میبینید وقتی دانلودش تموم بشه که الان تموم شد، ما دیگه کار به این نرم افزار کمپانیون اصلا نداریم. اینو کامل میبندیمش. و نکته مهم VPN رو اینجا دیگه خاموشش کنید. نیاز به VPN نداریم. خیلی خوب حواستون رو جمع کنید ببینید که چی میگم. خب ما اینجا این 2 تا برنامه‌ای که دانلود کردیم کجا رفته؟ وارد فایل منیجر گوشی که بشید بخش پوشه دانلود، این پایین یه پوشه جدید باز شده اسمش SHM Mood Companion اینه. وقتی واردش بشی 2 تا پوشه دیگه میبینی که یکیش اسمش فونه، یکیش هم اسمش واچه. وارد پوشه فون که بشی این نرم افزاریه که باید روی گوشی نصب بشه. دقیقاً همون سامسونگ هلس مانیتوریه که باید روی گوشی نصب بشه. حجمش حدوداً 87 مگابایت. ببینید به این شکله. اینو روی گوشی همینجا نصبش کنید. حالا من چون قبلا نصبش کردم دیگه نیاز به نصب مجدد نیستش. برمیگردیم عقب. پوشه پایینی اسمش واچه. وقتی واردش میشی
یه برنامه‌ای هست اسمش واچ SHM مده، حجمش هم تقریباً 27 مگابایته. اینو ما باید روی ساعت نصبش کنیم. قبلا یه عده میگفتن که مثلا ما اینو نمیتونیم روی گوشی نصب کنیم، اصلا این مال گوشی نیستش، این باید روی ساعت نصب بشه که حالا جلوتر بهتون میگم چجوری نصبش کنید. خب اینجا ما برنامه سامسونگ هلس مانیتور رو که روی گوشی نصب کردیم، برمیگردیم کلا از این قسمت بیرون. VPN الان باید خاموش باشه و کاری که باید انجام بدیم اینه که اینترنت گوشی هات اسپاتش رو روشن کنیم. چرا؟ چون باید از طریق ساعت به اینترنت گوشی متصل بشیم. بریم سراغ ساعت. میریم توی بخش تنظیماتش. از این قسمت امیدوارم پیدا باشه. آره پیداست. میام توی گزینه کانکشن، بلوتوث رو خاموشش میکنیم که اتصالش از طریق بلوتوث به گوشی قطع بشه و میام پایینتر وای فای رو روشن میکنیم، متصل میشیم به اینترنت خود گوشی. الان اینجا ببینید ردمی نوت 13 متصل شد به اینترنت گوشی. بهتره که به اینترنت خود گوشی متصل بشید. میام توی منو، میام این پایین بخش About Watch، میام پایینتر گزینه سافتور اینفورمیشن رو یه دونه روش میزنیم، میام واردش میشیم. این پایین سافتور ورژن رو میبینید، این گزینه چند بار که روش بزنید این پایین مینویسه دیولپر مود برای شما فعال شد. حالا برمیگردیم عقب، پایین About Watch میبینید که نوشته دیولپر آپشن. وارد این بخش میشیم، یکم میام پایینتر یه گزینه‌ای هست اسمش وایرلس دیباگینگ. اینو واردش بشی باید گزینه وایرلس دیباگینگ رو فعالش کنی. اینجا میزنیم، یه دسترسی ازمون میخواد، تیک آبی رو میزنیم. حالا میام پایینتر، اینجا پیر نیو دیوایس رو باید بزنیم. این گزینه ببینید اینجا پیر نیو دیوایس، اینو که بزنی به یه دستگاه جدید میخواد متصل بشه. حالا اینو میذاریم کنار، ساعتو یه سری اطلاعات بهمون اینجا داده، پیرینگ کد، آی پی آدرس پورت که حالا جلوتر بهتون میگم. خب بریم سراغ گوشی. وارد برنامه جمینای من میشیم. توی نوار بالاییش وروس منیجر رو انتخاب میکنیم، چند تا اوکی داره میزنیم. پایین ترش یه گزینه این پایین سمت راست هست اسمش وایرلس دیباگینگ. وقتی اینو بزنی یه سری اطلاعات رو از روی ساعت باید روی این نرم افزار وارد کنی. اولیش آی پی آدرسه، بهتون توضیح میدم از روی ساعت. اولیش آی پی آدرسه، دومیش آی پی پورته و سومیش هم پیرینگ کده. ببینید پیرینگ کد که آخریه این پایینه، این عدد 6 رقمیه این بالاست. آی پی آدرس این عددیه که قبل از دو نقطه است. ببینید 192.168.244.36 بعدش یه دو نقطه است. قبل از دو نقطه میشه آی پی آدرس و بعد از دو نقطه یه عدد 5 رقمیه اینجا مشخصه، این میشه آی پی پورت. ما حالا اینجا واردش میکنیم. آی پی آدرسمون رو من قبلا خب یه بار متصل شدم، وارد شدم، الان اینجا هستش 192.168.244.36. الان دقیقاً اینجا هستش. آی پی پورتمون میشه 5 رقم بعد از دو نقطه، الان اینجا دقیقاً بالای انگشت منه، میشه 44557 و پیرینگ کدمون هم میشه اون عدد 6 رقمی بالا 784450 و بعدش این گزینه پیرد دیوایس رو میزنیم، گزینه آبی. گاهن اتفاق میفته که دفعه اول متصل نمیشه. بله الان هم متصل نشد، باید اینجا نشون بده که به یه دستگاه جدید متصل شده. من یک بار دیگه وارد میشم، این گزینه پیرد نیو دیوایس رو میزنم، اینجا هم گزینه وایرلس دیباگینگ رو میزنم. آی پی آدرس درسته، دقیقاً همینه. آی پی پورت رو بهتون گفتم بعد از دو نقطه است، میشه 35055 و پیرینگ کدمون هم اون عدد 6 رقمی بالاست، اصلا نوشته خودش پیرینگ کد، میشه 110788 و دوباره این گزینه آبی پیرد دیوایس رو میزنم. الان باید متصل بشه. بله میبینید که یه دستگاه جدید این پایین مشخصه متصل شده. حالا کاری که باید انجام بدیم اینه که این قسمت یه دونه آی پی آدرس بهمون نشون میده که دقیقاً اینجا یکم بیایم بالاتر، اینجا هستش آی پی آدرس و آی پی پورت. آی پی آدرس نوشته 192.168.244.36 تا دو نقطه.
اینجا همه چیز درسته، این دو نقطه بعدش خالیه، معمولا خالیه. اینو بعد واردش کنیم. بعدش نوشته 44 میشه آی پی پورت 44 693 44 693 و بعدش گزینه کانکت رو میزنیم، گزینه آبی رو میزنیم، یه تاییدیه دیگه هم میخواد. الان بله اینم تاییدیه بعدی و الان ببینید گوشی چی میشه؟ متصل شد. الان کامل به ساعت متصل شدیم، یه جورایی ساعت رو دورش زدیم. حالا مرحله بعدی که خیلی مهمه اینه که یکم توی نرم افزار گوشی میام پایینتر، تو بخش اپلیکیشنز یه گزینه اینجا هست، دقیقاً اینه، این استال APK فایل. اینو روش میزنیم، میره توی بخش نرم افزارامون. الان نرم افزارهای خود گوشی اینجاست. اون برنامه‌ای که دانلود کردیم بهتون گفتم مال نصب روی ساعته، یادتونه؟ اونو باید اینجا انتخابش کنیم. میام توی بخش دانلود، پوشه SHM مود کمپانیون، دومین پوشه که اسمش واچ بود رو انتخاب میکنیم و یه دونه میزنیم روی همون برنامه‌ای که مخصوص ساعت بود. حجمش هم تقریباً 27 مگابایته. یه دونه روش بزنی، الان ببینید چی میشه. میام توی نرم افزارا و اینا اومدش. برنامه سامسونگ هلس مانیتوری که مخصوص ساعته خیلی راحت روی گوشی نصب شد. اینجا ما دیگه به برنامه اسمش چی بود؟ برنامه جمنای من اصلا کار دیگه نداریم، میبندیمش، گوشی هم میذاریمش کنار و اینترنت هات اسپات هم خاموش میکنیم، این بره کنار. میام سراغ ساعت. تو بخش تنظیمات اون بالا اولش میام توی بخش دیولپر آپشن، اون گزینه‌ای که روشن کرده بودیم وایرلس دیباگینگ رو خاموشش میکنیم که خودش خاموش شده. من چون اینترنت رو قطع کردم خودش خاموش شده. برمیگردیم عقب. این دیولپر آپشن هم اینجا باشه اشکال نداره، هیچ مشکلی نیست. حالا اگه مثلا واسهتون حساس بود یا مشکل داشتید برمیگردید توی اباوت واچ، بخش سافتور اینفورمیشن، اون بخش سافتور ورژن رو چند بار که روش بزنید دوباره میبینید که دیولپر آپشن رفته. برمیگردیم بالا توی بخش کانکشن، بلوتوث رو روشن میکنید و وای فای رو خاموش میکنید که دوباره اتصال ساعت به گوشی از طریق بلوتوث انجام بشه. خب اینجا میایم توی ویجت ها یا همون تایل ها، میریم آخر کار، یه علامت مثبت هست، میبینید یه گزینه نارنجی، یه نقطه نارنجی هم اومده، یعنی چند تا برنامه جدید اینجا هستش. میایم پایینتر. این خیلی مهمه. یه چیزی رو بهتون بگم، توی بخش نرم افزارا ببینید سامسونگ هلس مانیتوری که به صورت پیشفرض روی ساعت نصبه، آیکونش این شکلیه ولی اون این شکلیه، ببینید مثل ام انگلیسیه. میام توی ویجت های خود ساعت، اون آخر اد تایلز رو میزنیم، میایم پایینتر. یه نکته خیلی مهم اینجا هستش، سنسور فشار خون و نوار قلب الان فعال شده، منتها شما باید ویجتش رو اضافه کنید. اینجا ببینید یه دونه ام کنار نرم افزاریه که ما نصب کردیم و نشون میده که این نرم افزار مود شده است. این دوتایی که ام کنارشه، یه ام کوچیک کنارشه رو اضافه میکنیم. ببینید یه ام روش هست. میام جلوتر و دوباره پایینتر، اون فشار خون بود و الان اینم نوار قلبشه. پس ECG یا همون الکتروکاردیوگرام یا فشار خون الان اینجا اضافه شد، جفتش هم M داره. اونایی که مال خود گوشیه به صورت فابریکه اصلا ولش کنید. حالا میایم اینجا ساعت رو میذاریم کنار و وارد بخش سامسونگ هلس مانیتوری میشیم که اول نصبش کردیم روی گوشی. اینو وقتی واردش میشی الان گوشی از طریق بلوتوث به ساعت متصله. یه نکته خیلی مهم، الان اینجا از ما دسترسی میخواد که به سامسونگ هلس خود نرم افزار خود سامسونگ هلس دسترسی داشته باشه. اینو اصلا دسترسی الان بهش ندید. جلوتر که فعالسازی و کالیبراسیون انجام شد این کار انجام بدید، هیچ مشکلی نیست، ولی الان دسترسی ندید. کنسل رو میزنم، اطلاعاتمو اینجا وارد میکنم. – 27 آگوست 1992 سیو رو میزنم، مرد، سیو، میرم جلوتر. خب اینجا دوباره یه سری دسترسی میخواد. حالا نوتیفیکیشنه، من نوتیفیکیشنش رو بهش دسترسی نمیدم، دوباره یه سری دسترسی میخواد، اینا رو هم بهش دسترسی نمیدم. اگه بهش دسترسی بدی ممکنه
از کار بیفته. یه همچین اتفاقاتی ممکنه بیفته، بالاخره نرم افزار مود شده است. و اینم بهتون بگم خیلی سوال میپرسن که امنیت ساعتمون رو به خطر نمیندازه. من واقعا نمیدونم، ولی تا الان هر چی تست کردم هیچ مشکلی نداشته. اولین گزینه فشار خونه، دومین گزینه نوار قلبه و سومیش هم آپنه خوابه که به صورت پیش‌فرض روی ساعت کار نمیکنه. روی ساعت‌های سری 7 و گلکسی واچ اولترا آپنه خوابم هستش که شما یه دونه نکس بزنی یه چند تا سوال ازت میپرسه، ترجمهش کن، میپرسه که قبلا آپنه خواب داشتی یا نداشتی، یکیش انتخاب میکنی و خیلی راحت فعال میشه. حالا میام توی بخش فشار خون. ما میخوایم اینو کالیبرش کنیم. ساعت باید کالیبره بشه. با دستگاه فشار سنج هم این اتفاق باید بیفته. گزینه کالیبراسیون رو میزنیم، میریم جلوتر، میگه که یه دستگاه فشار سنج نیاز داریم. نکست رو میزنیم، میگه آقا کفش پات نباشه، الکل مصرف نکرده باشی، از این حرفا، داروهای غیر مجاز استفاده نکرده باشی که ما هم مثلا استفاده نمی کنیم. میریم جلوتر، میگه که ساعت رو ببند به مچت. ببینید اینجا مشخصه و یکم شلش کن. من اینو ببندم. خب من ساعت رو بستم به دستم و میبینید که دقیقاً مثل این یکم شله، میارمش بالاتر. اینجا روی ساعت وقتی وارد این بخش بشی خودش متصل به ساعت دیگه. یه دسترسی میخواد، من اینجا دسترسی رو بهش میدم. دوباره یه دسترسی میخواد، الو، دسترسی رو بهش میدم. چند تا دسترسی مختلفه، اینم میزنم. الان روی ساعتم داره میگه که ساعت رو بیار بالاتر، یکم ببند و آزاد باشه. گزینه نکست رو میزنم، میگه که دستگاه فشار سنج رو ببند به دست راستت و این چسبش هم بزن. نکست رو میزنم. الان میگه که استارت رو روی دستگاه فشار سنج بزن. حالا شما فکر کنید دستگاه فشار سنج به دست منه. خب الان اینجا اینم شروع میکنه به فشار گرفتن. بعد از اینکه فشار گرفت میگه که فشاری که روی دستگاه فشار سنج بوده رو روی گوشی واردش کن و این کار رو باید 3 بار انجام بدی. ببینید الان ساعت شروع کرد. Don't move، تکون نخور، من هیچی نگم یه لحظه. خب میبینید که ساعت کارش رو انجام داد، فشار گرفت. الان گوشی میگه که فشار گرفتی با دستگاه فشار سنج، شما یس رو میزنی. الان اینجا باید سیستول و دیاستول رو از روی دستگاه فشار سنج وارد کنی. بر فرض مثال 12.5، دیاستول هم بوده 8.5. اوکی رو میزنی، تاییدش میکنی. حالا این دفعه اولش بود، 3 بار در کل باید این کار رو انجام بدی. الان ببینید 1 از 3 انجام شد. 2 بار دیگه هم باید انجام بدی و ساعتت کالیبره میشه دیگه. برای گرفتن فشار خون هیچ نیازی به خود گوشی نیستش، با خود ساعت میتونی. فقط توجه داشته باشید هفته 1 بار این کار رو انجام بدید، چون مثلا یه هفته انجام ندید ممکنه کالیبراسیونش بپره. دوباره باید از اول این کار رو تکرار کنی. برمیگردیم عقب. من الان اینو اصلا بیخیالش میشم، برمیگردم عقب. میخوام ECG هم بهتون نشون بدم. الان اگه دسترسی نوتیفیکیشن بهش بدی دیگه طوری نیست، هیچ مشکلی نداره. وارد بخش ECG میشم، get start رو میزنم، next باشه، هرچی تو بگی درسته، next. و اینجا نوار قلبم هم فعال شد. حالا میرم توی ساعت، برمیگردم بیرون، میام این آخر که ویجتش رو اضافه کردم، ECG رکورد رو میزنم. مچم یکم باید خم باشه، دستام زیر بغلم باید باز باشه، اوکی رو میزنم. این انگشت باید بیاد روی دکمه بالایی. الان شروع میکنه به نوار قلب گرفتن. فقط مثل من نباید حرف بزنید. تموم شد و رفت به همین راحتی. بعد نوار قلب رو میفرسته روی نرم افزار گوشی. اینم از آموزش فعال سازی سنسور فشار خون و نوار قلب و آپنه خواب.